این بار از شکم ماندانا تاکی رویید که سایه‌اش سر تا سر آسیا را پوشاند. شاه بیدرنگ تعبیر خواب خود را جویا شد و مغان همان پاسخ سال گذشته را تکرار کردند. شهریار ماد لرزان و هراسان در پی دخترش که در آن هنگام آبستن بود فرستاد. ماندانا را از پارس به حکمتانه آوردند و در کاخی زندانی کردند. هنگامی که زمان فارغ شدن شاه دختر را رسید، نگهبانان بر کاخ حاضر شده و به محض زایش نوزاد را از آغوش مادر ربوده و به نزد آستیاگ بردند. پادشاه نوزاد را به یکی از خویشاوندان وفادار خود با نام هارپاگ سپرد و بدو گفت نوزاد را سربنیست کن. هارپاگ به نشانه فرمان برداری زمین را بوسیده و به همراه نوزاد به خانه خود رفت. او نالان و مویه کنان بر سر خود می‌کوفت و چنین با خود سخن می‌راند: اگر جان کودک را بستانم، دشمنی ماندانا را به جان باید بخرم و اگر سرپیچی کنم، باید با خشم پادشاه روبرو شوم. هارپاگ برای نجات یافتن از خشم شاه و شاه دخت کودک را به چوپانی به نام مهرداد سپرد تا او جان کودک را بگیرد.